درود دوستان عزیزم، من نازنین هستم و خیلی خوش آمدید به کانال سفرهای من. امیدوارم هر کجا هستید حال دلتون عالی باشه. عزیزان، اومدیم بازار بزرگ تهران. میخوام امروز شما رو ببرم به کوچیکترین قهوه خونه دنیا. وقتی بیاین بازار بزرگ تهران، از هر کس سراغ قهوه خونه حاج علی درویش رو بگیرین، حتما بهتون نشون میدن. قهوه خونه نقلی در قلب بازار که با ترمه و شیشه های رنگی و منبت پوشیده شده. ولی من میخوام آدرس دقیق رو بهتون نشون بدم. همینطور که با هم قدم میزنیم میریم به سمت این قهوه خونه کوچیک و نقلی، داستان این قهوه خونه رو هم براتون تعریف میکنم. در سال 1297 شخصی به نام حاج محمد حسن شمشیری این قهوه خونه رو با مبلغ 20 تومن میخره و مشغول به کار میشه. بعد از ایشون حاج علی مبهوتیان، معروف به حاج علی درویش، به مغازه میرسه و رسیدگی میکنه. حاج علی درویش یا همان آقای علی مبهوتیان در سال 1340 از حاج شمشیری خریداری میکنه. تا دهه 80 هم خودش این قهوه خونه رو میگردون تا اینکه بنده خدا زمین میخوره، کمرش میشکنه و دیگه نمیتونه بیاد قهوه خونه و در توانش نبوده. برای همین حاج کاظم مبهوتیان، پسر حاج علی درویش، مسئولیت رسیدگی به قهوه خونه رو به عهده میگیره. دوستان، این قسمت که رسیدین نگاه کنین سمت چپتون، یه تابلو است به سمت امامزاده زین بن سجاده که این یه نشونه است برای اینکه راحت تر بتونین قهوه خونه حاج درویش رو پیدا کنین. نمای سقف زیبای بازار بزرگ رو با هم ببینیم. این قسمت بیشتر طلا فروشا و نقره فروشان هستن. حالا بریم در مورد حاج کاظم مبهوتیان، پسر حاج درویش، صحبت کنیم که الان مغازه متعلق به ایشونه و رسیدگی میکنه. اینجا هم یه پسر بچه مهربون رسید به من، مچش آورد، گفت خاله مچتو بزن به دستم، یه شکلات به من داد. خب بریم به ادامه داستان و در مورد حاج کاظم صحبت کنیم، پسر حاج علی درویش که الان صاحب کوچکترین قهوه خونه دنیاست. سن و سالی از ایشون گذشته، اما از جوانای امروزی واقعا تیز و فرسترن و کسی هم به گرد پاشون نمیرسه. اهل کوهنوردی هستن و حتی در دنیای مجازی هستن، خودشو به روز رسانی میکنه. این اینستاگرام داره که حتما براشتون تگ میکنم و زیر ویدیو هم میذارم. بله، رسیدیم به کوچکترین قهوه خونه دنیا که توریستای زیادی برای دیدنش به اینجا میان. درود بر شما حاج آقا، خوب هستین؟ سلام، خوش اومدید. حالتون چطوره؟ متشکرم، خوش اومدید. دلگری؟ آره عزیزم، چه حوزه‌ای؟ افتخار پیدا کردم بیام کوچکترین قهوه خونه دنیا رو ببینم. افتخار دادید. اینجا قهوه خونه درویشه. بله. 105 سال پیش تأسیس شده. ثبت میراث فرهنگیه. چاییایی که داریم اینه. چای ساده داریم، هل داریم، دارچین داریم، توش داریم، آویشن داریم.
نعنا داریم، چای مهربونی داریم و قهوه بخش ترک. تنوعتون هم زیاده. بله اینم بفرمایید. بده به همسرت، بگو عشق من مال تو، مواظبش باش. اگر نداری بده به مادرت. سپاسگزارم، میدم به مامانم. اینجا یه چایی خیلی معروف داره به نام چای مهربونی که از همین چای مهربونی زحمت کشیدن و برای من ریختن. همونطور که میبینید این قهوه خونه 1.5 متره و تمام وسایل داخلش قدیمی و جزء عتیقجات هست. با توجه به خصوصیات و معیارهای میراث ناملموس و همچنین قدمت 100 سالش، این مغازه کوچیک در سال 95 به عنوان آثار ملی و تاریخی در فهرست میراث ناملموس کشور به ثبت رسید. این مهر حاج درویشه و حتی روی قابی هم که میبینین زده شده که ثبت شده در چه تاریخی هست. ببین سال افتتاح و شماره ملی ثبت شدهش دور قاب ها هستش. اینجا عرقیجات گیاهی و همینطور چای هم به فروش میرسید. دوستان حاج کاظم خیلی خوش صحبت بود و در مورد کارش میگه که کارمو خیلی دوست دارم و همین که خستگی مردم برطرف میشه یه انرژی مثبتیه که به من میرسه، چون برای مردم کار میکنم و اثر بخشه. همین که مردم این فضا رو میبینن سنت قدیم براشون زنده میشه و همین که توریستا میان به دیدنم خیلی خوشحال میشم و این خستگی منو از بین میبره. ایشون جملات قشنگی گفتن هر مسئولیت، شغل، وظیفه یا کاری که انجام میدیم یه نقاشی از خودمونه، پس سعی کنیم در هر لحظه این نقاشی رو زیباتر ترسیم کنیم. یه هدف قشنگ دیگه هم که حاج کاظم دارن این که به تمام قهوه خونه و چای خونه های شهرهای مختلف دعوت کردن که به این قهوه خونه کوچیک بیان و دور هم جمع بشن، کسایی که 1 قرن از تاریخ افتتاح قهوه خونهشون گذشته. شمایی که در شهرهای مختلف هستین به این قهوه خونه ها برین و پیام حاج کاظم رو برسونین. چند روز دیگه جشن یلدای ما ایرانیان هست و همه جا پر اناره و دوستانی هم که این چند روز به بازار بزرگ میان همه در حال خریدن وسایل شب یلدا و تزیینات شب یلدا هستن. بریم با هم گشتی در بازار بزنیم و این قسمت که بریم به بازار پارچه فروش هم میرسیم. با من همراه شین. مترو 15 Sadece çenem rahat. Evet, anlatsam. Hayır,
دوستان عزیزم، امیدوارم از معرفی کوچکترین قهوه خونه دنیا لذت برده باشین. در ویدیوی بعدی قراره به یه خیابون قدیمی و داستاندار خودش بریم که خیابون قرینه تهران معروفه. حتما ویدیو رو ببینین چون خیلی زیباست. دوستتون دارم. تا ویدیوی دیگر، بدرود. فنجون قهوه، استکان چای، یعنی من و تو پیش هم هست.